درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز سه‌شنبه 12 می 2026 هست و امروز اخبار مهم CPI رو داشتیم که به نفع دلار شد. خدمتتون عرض شود که ما طبق روال بریم بازار رو بررسی بکنیم، ببینیم که به چه نحوی حرکت کرده، چون حدوداً یک ربع دیگه بازار باز میشه. همراه من باشید تا ببینیم که امروز چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. خب عرضم خدمت شما عزیزان که توی روزانه میبینیم که کندل دیروز یک کندل صعودی خیلی قدرتمند بسته شد و نوید اینو میده که احتمال داره که بخواد به سقف 2 روز پیش برسه. حالا باید دید که بازار میخواد چیکار بکنه. اخبار CPI که به نفع دلار میشه عموما برای سهام برعکس عمل میکنه دیگه، یعنی نزولی میشه. حالا باید ببینیم که آیا نزولی میشه بازار و اینکه الانی که ما میخوایم انجام بدیم نزولش رو شروع میخواد بکنه یا اینکه حالا بعداً میخواد نزول کنه یا اصلا نزول میکنه یا نه. عموما این اتفاق میفته، ولی خب طبق شرایط خاص هم میتونه که حالا یا تایم بندیش فرق بکنه، یه تایم دیگه ای بخواد عکس العمل نشون بده. در هر صورت ما اخبار رو فقط در حد اینکه ببینیم و بدونیم که تو چه مرحله‌ای هست و یه بررسی اجمالی فقط بکنیم میبینیم، بیشتر روی تحلیل خودمون کار رو انجام میدیم. خدمتتون عرض شود که امروز هم یه نزولی کرده و تا تقریبا پایین 50% کندل دیروز رسید و دوباره صعود کرد به سمت بالا. در مجموع نقاط مهم ما سقف پیروز هست و سقف دیروز که این دوتا سقف رو احتمالش هستش که بخواد امروز ببینه. اگرم بخواد نزول بکنه که دیگه باید بیاد پایین دیگه، حالا تا به کف دیروز بخواد برسه حالا مسیر زیادی رو داره توی روزانه. خدمتتون عرض شود که در مجموع روند بلند مدت ما همچنان صعودی هست و سقف و کف‌های بالاتر رو زده تا ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. بریم تایم 4 ساعته. بله میبینیم که توی لگ مهم ما به بالای 50% همچنان هست و داره اون بالا یک رنجی رو تشکیل داده و بالا پایین داره میشه دیگه، نوسان داره میزنه. احتمال داره که به آخرین سقف کوتاه مدتی هفته پیش برسه و بخواد این FVG که ما اینجا مشخصش کردیم رو تکمیل بکنه و پرش بکنه و به این اوردر بلاک عکس العمل نشون بده. این همش سناریوهایی هستش که میتونه انجام بده دیگه، ولی در مجموع الان بالای این 50% این لگ ما هست که همچنان داره نوسان میزنه دیگه. الان در حال حاضر توی یک رنج کوچیکی گیر کرده توی 4 ساعته. باید ببینیم که چطور میخواد عکس العمل نشون بده. میتونه که حمله بکنه به سمت پایین و این نقدینگی های این پایین رو بگیره. نقدینگی بالا هم هست، یه جورایی فشردگی ایجاد کرده دیگه. ببینید من مشخصش هم بکنم، یه همچین فشردگی ایجاد کرده که حالا از هر طرف که بشکنه میتونه که عکس العمل نشون بده. توی تایم 1 ساعته خدمتتون عرض شود که الان توی این رنج هستیم. ببینیم بعد از شکست این سقف اینجا شروع کرد به رنج زدن که کفش میشه اینجا و سقفش هم میشه اینجا. یعنی در مجموع الان توی این رنج هستیم که الان تقریبا به 50% هم رسیده. احتمال داره که صعود بکنه یا میتونه هم نزول بکنه. این کندل قدرتمند 1 ساعته رو خیلی قشنگم اومد پایین. امیدوارم که اینترنت ما رو اذیت نکنه چون الان قطع شده. امیدوارم توی تایم بازار با ما خوب تا بکنه دیگه. ما حالا تحلیلمون رو انجام میدیم، ادامه میدیم تحلیلمون رو. خب بریم تایم. پس دیدیم که تایم 1 ساعتمون هم به همین شکل هست. اینجا نقدینگی داره، این زیر میتونه بهش حمله بکنه و همینطور بالا هم نقدینگی داره. اینجا همون فشردگی که بهتون تو 4 ساعت نشون دادم که الان داره وارد یک فشردگی میشه. البته خب فشردگیش توی این رنج هست دیگه، این مقدار بزرگه.
بریم تایم 15 دقیقمون. خب تایم 15 دقیقمون هم همون رنج رو من مشخص میکنم برای سقف و کف. سقف دیروز رو حساب میکنم چون سقف امروز یه جورایی خیلی فاصلش کمه با سقف دیروز. این سقف امروزه و بخوایم حسابش بکنیم چون اینجا نقطه تصفیه حساب خیلی مهمی است، ببینید با چه قدرتی هم پرت کرده پایین. اینجا رو من به نظرم معتبرتره و اون رو حساب میکنم. کف روزمون هم که همون کف رنج میشه. اینجا نقدینگی داریم که میتونه به اینجا حمله بکنه. حالا توی 5 دقیقه اینجا خودش یک کف مهم میشه. البته اینجا لگ مهم هست دیگه، تو 15 دقیقه هم مشخص هست، ولی ما توی 5 دقیقه اینا حساب میکنیم دیگه. الان رسیده به این FVGه. میریم توی تایم اصلی خودمون. البته توی تایم 15 دقیقه اینجا الان رسید به مووینگ اوریج. نقاط مهممون رو مشخص کردیم دیگه. بریم تایم 5 دقیقه خودمون. حضورتون عرض شود که من کف روز رو مشخص میکنم، همینطور سقف روزم رو مشخص نمیکنم، سقف دیروز رو مشخص میکنم. گفتم بهتون چون نزدیک بهش من این رو در نظر میگیرم، چون یه جورایی سقف رنجمون هم هست دیگه. یعنی شما این رنج رو در نظر بگیرین که از اینجا شروع شده، دقیقاً از این نقطه منشأ رنج، چون اینجا با قدرت شکوند این سقف قبلی رو و اومد دوباره توی رنج و اینجا بازی کرد دوباره با این لگ شکوند که میشه همینجا دیگه. من این کف و سقف رو خیلی مهم میدونم. توی 5 دقیقه این کف رو هم من مهم میدونم و منتظر میمونم که به این هم عکس العمل نشون بده. در حال حاضر این لگ مهم ما توی 5 دقیقه هست، ولی میگم چون نزدیک هست به سقف روز و سقف دیروز ما اینجا رو فاکتور میگیریم دیگه. اگر بخوام که روی نزول یا صعودش عکس العمل نشون بدم، روی این سقف نشون میدم. حالا من نقاط مهمم رو مشخص کردم. فعلا ویدیو رو پاوز میکنم تا من بتونم که اینترنتم وصل بکنم. با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب درود مجدد. من یه ذره کلنجار رفتم با این اینترنت، تونستم بالاخره بیارمش بالا و تا بتونیم کارمون رو انجام بدیم. خب ببینید الان در حال حاضر توی 5 دقیقه اینجا نقدینگی داریم و میتونه که این FVG اینجا هم هستش. یعنی این زیر یه مقدار خطرناکه. اگه بخوایم نزولی پوزیشن بگیریم احتمال داره که بخواد یا آن حرکت کنه به سمت بالا و ریسکش میتونه بالا باشه دیگه. اینجا بخوایم اگر که نزولی پوزیشن بگیریم، من باید وایسم. این الان حدوداً یه 2 دقیقه دیگه بازار باز میشه. حضورتون عرض شود که نقدینگی های این بالا اینا رو میبینید همه رو برداشته. الان نقدینگی این نقطه مونده. اگر هم که سقف رو با قدرت بشکنه که میتونه حضورتون عرض شود که بره سقف بالاتر رو هم ببینه، یعنی سقف پریروز رو هم ببینه. ولی باید دید که بازار میخواد چیکار کنه. احتمال نزولش بسیار زیاد هم هست، چون میگم اخبار CPI به نفع دلار بود و تو اینجور مواقع به ضرر شاخص ها میشه. باید ببینیم که چجوری عکس العمل نشون میده دیگه. فعلا که داره خیلی پرسرعت میاد پایین. بله 40 ثانیه دیگه حدوداً بازار باز میشه. ببینیم که چه عکس العملی رو نشون میده. بله به کف مهم رسید، خیلی پرسرعت داره میاد. قبل از اینکه همچنان بازار باز بشه حرکتش رو شروع کرد یه جورایی. احتمال داره بین این FVG و این FVG بخواد یه ذره نوسان بزنه، شاید هم محکم بره بالا. بازار باز شده و انقدر که نوسانش بالاست من نمیبینم. بله رسیده به این FVG، داره چه نوسانی میزنه. من که فعلا چیزی نمیبینم. اصلا ریسک اینجور معامله کردن. خب اون به اون FVG نزولی رسید، پر قدرت پرتش کرد به سمت پایین. خب ببینیم اینجا چه عکس العملی نشون میده.
بسیار پرقدرت. نقدینگی زیر برداشته، به FVG هم رسیده، میتونه که صعود بکنه، میتونم ادامه نزولش رو بیاد دیگه، کف روز رو ببینه. چون خیلی حرکت کرده من ریسکش رو نمیپذیرم حقیقت، چون نقدینگی ها رو برداشته، احتمال داره الان بخواد بیاد بالا. خیلی پرسا گفتم بهتون CPI که احتمال نزولش زیاده. اخبار CPI به نفع دلار شد، یه جورایی ما جا موندیم به خاطر اینکه من احساس کردم نقدینگی ها رو بخواد برداره میره بالا. الان رسید کف رنج رو، حضورتون عرض شود که نقدینگی هاشو گرفت. چه کندل پرقدرتی هم زد. من از نزولش جا موندم. این رنجی که مشخص کردیم رو هم به شدت و با قدرت شکوند و همچنان داره میره پایین. جا موندیم و داره مثل همینجوری هم میره پایین و این یه مقدار خطرناکی برای من، چون هر لحظه از اینجاها ممکنه که بخواد اصلاح انجام بده. یه مقدار ریسکه برای من تا ببینم که به نقاط مهمم برمیگرده یا نه. روی دور دوم نزولش بخوایم سوار بشیم. خیلی با شدت ریخت. یه FVG اینجا به ساخت و به همین FVG عکس العمل نشون داد. ما این کف رو مشخص بکنیم. کف مهمی میتونه باشه. من وارد یک معامله فروش میشم اینجا. معامله ما به ثمر میشینه. خیلی دیر وارد شدیم ولی خب دیگه توی این کف وارد شدم دیگه. امیدوارم که معامله ما رو به سود برسونه. زیر این کف من میتونستم وارد بشم ولی باید وارد میشدم، ولی ترسیدم که یه موقع بخواد برگرده، کف روز رو بخواد نقدینگیشو بزنه و برگرده. ما TP دومون رو میذاریم چون اینجا مهم میتونه باشه. TP 1.5 ما رو رد بکنه من ریسک فری میکنم. خیلی پرسرعت و ماشاءالله پرزوره. منتظر یک اخبار، یک بهانه بودش که بریزه و اون سودهایی که انجام داده رو همه رو برگرده پایین. حالا با اخبار CPI این کار رو انجام داد. ببینیم سرانجام این معامله ما چه خواهد شد. بله قطع شد اینترنت ما. دیگه کار کردن با اعمال شاقه است دیگه. اینترنت هر روز یک داستانی داره. بله تقریبا رسید به TP 2 ما. من ریس فیلم رو انجام میدم ولی برگشت. امیدوارم که برسه. خیلی پرقدرت. و میریم برای تاچ شدن بسیار پرقدرت. بله بسیار پرقدرت معامله ما رو به سود رسون. گرچه ما خیلی دیر وارد شدیم ولی خب TP 2 مون رو گرفتیم خدا رو شکر. و معامله امروزمون معامله شیرینی بود. یه مقدار دیر وارد شدیم. انقدر که من هی زود وارد می شدم هر روز این ذهنیت بود که یه ذره وایس، یه ذره تحمل کن. حالا امروز یه ذره دیر وارد شدیم اما خدا رو شکر سودمون رو تونستیم بگیریم. دقیقاً از همونجا هم که پرشی کرد به سمت بالا. در صورت خدا رو شکر ما امروز معامله‌مون به سود نشست و تونستیم یه مقداری از ضررها رو جبران بکنیم و این بود از معاملات امروز ما. بله معامله امروز ما خیلی پرهیجان و یه مقدار دیر، دقیقاً از همون جایی هم که من یعنی معامله ما رو بست
یه به اندازه 1 TP ما برگشت دوباره بالا، یعنی جای خوبی گذاشته بودیم دیگه. حالا بحث شد احتمالش که خیلی زیاده باز بیاد پایین بریزه، ولی خب معامله ما رو ممکن بود دچار چالش بکنه دیگه اگه می‌خواستیم مثلا ریس فری بکنیم، طمع بکنیم که مثلا حالا ادامهش بخواد بره، چون فاصله معامله ما زیاد بزرگ نیست، ممکن بود که دچار چالشش بکنه. در صورت امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.